محمد ابن راشد آل مکتوم حاکم امارات دبی. او متولد 1949 و با نام شیخ محمد نیز شناخته شده است. از او میتوان به عنوان معمار نوین دبی یاد کرد. پدر او راشد ابن سعید آل مکتوم نایب رئیس امارات متحده عربی و امیر دبی بود. او از سال 1958 تا زمان درگذشت خود یعنی سال 1990 امیر دبی ماند. شیخ راشد مسئول تبدیل دبی از یک منطقه ماهیگیری به یک بندر تجاری بود. تحولات و تغییرات بی‌نظیری که در دبی در چند سال اخیر رخ داده باعث شده که مرکز توجه باشد. ولی موارد دیگری از جمله نوع زندگی حاکم کنونی دبی و همسران او، رفتار آنها و فرار کردن آنها از قصرهای مجلل بسیار جنجال برانگیز بود. آیا حاکمی که همه مردم شهرش عاشق او هستند همسر خوبی نیست؟ برای اینکه اطلاعات بیشتری در خصوص شیخ محمد به دست بیارین با ما همراه باشید. فقط قبل از هر چیز کانال رو سابسکرایب کنین تا از بقیه ویدیوها جا نمونین. شیخ محمد دارای 6 همسر رسمی، 10 فرزند پسر و 16 فرزند دختر است. رفتار سختگیرانه او با همسران خود تقریباً الگویی شبیه به یکدیگر داشت. میتوان گفت تنها یکی از زنان او یعنی هند 50 سال است که در کنار او با 12 فرزندی که به دنیا آورده زندگی میکند. عروسی آنها در سال 1979 یکی از لوکس ترین و پرهزینه ترین مراسم های تاریخ به شمار می آید. هزینه های این عروسی در آن سال به 137 میلیون دلار رسید. شیخ محمد می توانست از این ازدواج لذت کافی را ببرد و با 12 شاهزاده‌ای که به دنیا می آیند زندگی زیبایی و بی‌حاشیه‌ای را رقم بزند. اما زندگی او به این آرامی پیش نرفت. جنجال‌های خانوادگی او بسیار خبرساز بود. قبل از فرار شاهزاده هایا، یک زن دیگر مدت‌ها قبل از آن قصر فرار کرده بود. پاولین زنی مسیحی که توی کوههای لبنان به دنیا آمده بود و در دهه 1980 در بیروت با شیخ محمد آشنا شد. رابطه آنها بسیار داغ و پرشور شروع شد، اما معلوم نیست که آیا ازدواج رسمی صورت گرفت و یا نه. او 5 سال در یکی از قصرهای دبی زندگی کرد و صاحب 3 بچه شد، مریم، منصور و سهیل. اما قبل از به دنیا آمدن سهیل رابطه آنها به هم خورد و شیخ محمد پاولو را از قصر بیرون کرد. این در حالی بود که خبری از بارداری او نداشت. او به لبنان بازگشت. سهیل کوچک که در شکم مادرش به سر می برد بعد از به دنیا آمدن هیچگاه فامیلی آل مکتوم را نگرفت و به جای آن فامیل مادرش یعنی ابو راشد را به او دادند. اما شیخ محمد هم هیچگاه این فرزند خود را به رسمیت نشناخت. از علتهای آن می توان دین او که مسیحیت بود را اعلام کرد و در واقع به دین مادرش روی آورده بود. اما منصور برادر بزرگتر او شاهزاده رسمی شناخته شده. منصور 34 ساله به ریاست شورای ورزش دبی در آمده. خواهر او مریم هم با 1 میلیاردر از خاندان سلطنتی ازدواج کرده. این دختر قبل از ازدواجش ماهیانه 1 میلیون درهم که حدود 270,000 دلار است از پدر می گرفت. سهیل زندگی کاملا معمولی دارد و در ارتش مشغول به فعالیت است. همسر دیگر شیخ محمد هایا است، شاهزاده هایا. او 20 سال از ازدواجش با حاکم دبی می‌گذرد و 5 سال است که آن زندگی را ترک کرده. بعد از جدایی او بالاخره بعد از مدت‌ها در کنار فرزندانش در یک مراسم عمومی دیده شد. ولی چرا بعد از مدت‌ها؟ قطعاً از سر جان خودش و فرزندانش می‌ترسیده. شاهزاده هایا از یک خاندان سلطنتی اردنی بود
و در آن خانواده به دنیا آمد. وقتی 3 سال داشت، مادرش ملکه آلیا در سقوط هلیکوپتری کشته شد. این اتفاق باعث شد که به پدرش که پادشاه اردن بود بسیار نزدیک شود. کسی که پشتیبان او بود دخترش را مستقل بار آورده بود و علاقه او به سوارکاری را نیز پرورش میداد. شاهزاده هایا در 20 سالگی عشق زندگی خود را پیدا کرد. باسل اسد، پسر بزرگتر حافظ اسد که قرار بود رئیس جمهور سابق سوریه باشد. علاقه زیاد آنها به اسبسواری باعث شد که آنها به یکدیگر نزدیکتر شوند و باعث شدت گرفتن عشقشان نسبت به یکدیگر شود. اما با کشته شدن باسل در یک سانحه رانندگی این عشق به پایان رسید. بعد از کشته شدن باسل، هایا تا 10 سال با هیچ مردی در ارتباط نبود، ولی علاقش به سوارکاری باعث شد که به زندگی روزمره خود ادامه دهد. در باشگاه‌های سوارکاری حضور پیدا می‌کرد و زندگی خود را ادامه می‌داد. در این میان با شیخ محمد آشنا شد. محمد 25 سال از هایا بزرگتر بود. بعد از آشنایی ازدواج باشکوهی برگزار شد. او در مدت ازدواج در یک عمارت لوکس در دبی زندگی می‌کرد. همه همسران شیخ خانه‌های مجزا داشتند، اما هایا تنها زنی بود که اجازه داشت بدون هماهنگی قبلی هر زمان که خواست به قصر شیخ محمد برود. آنها در مراسم‌های رسمی در کنار هم ظاهر می‌شدند و به نظر می‌رسید یک زندگی بی‌عیب و نقص دارند، اما در واقعیت چه بود؟ در تابستان 2019 اعلام شد که شاهزاده هایا از دبی فرار کرده. اما چرا؟ شایعاتی به گوش می رسید که شاهزاده هایا با محافظ بریتانیایی خودش وارد رابطه شده است و وقتی شیخ محمد فهمیده شروع به ترساندن وضعیت او کرده است. برای همین او به لندن گریخت و بهترین وکلای طلاق را استخدام کرد. دادگاه انگلیس به نفع هایا رأی داد شیخ نه تنها سرپرستی بچه‌ها را از دست داد، بلکه مجبور شد 730 میلیون دلار به عنوان غرامت به هایا بپردازد. البته بخش زیادی از این مبلغ فقط برای تامین امنیت دائمی او و بچه‌هایش خرج شد. جالب بدونین بعد از این اتفاق حتی ملکه انگلیس با ارتباطش با شیخ فاصله گرفت و دیگر به او اجازه نداد در جایگاه سلطنتی مسابقات از سوارکاری شرکت کند. هایا در حال حاضر در یک عمارت لوکس در لندن زندگی می کند و زیبایی جوانی دخترش یعنی جلیله بسیار سر و صدا کرده. شیخ محمد نیز به شدت قصد خرید املاک نزدیک آنها را داشته، ولی دادگاه هرگز اجازه نداده. اما چه بر سر همسر دیگر او یعنی راندا آمد. عشق زیبای دیگری که شروع شد و با صلح‌جویی شیخ محمد رو به سقوط رفت. در سال 1972 شیخ محمد و راندا در بیروت با یکدیگر آشنا شدند و خیلی زود ازدواج کردند. ولی زندگی در دبی با قوانین سختگیرانه محمد برای او قابل تحمل نبود. بعد از تولد دخترشان یعنی منال در سال 1977 محمد از راندا طلاق گرفت و حتی دخترش را هم به او نداد. راندا بعد از طلاق به لبنان بازگشت. در سال 2000 شیخ محمد به او وعده داد که میتواند دخترش را ببیند، ولی وقتی راندا به مراسم در دبی رفت فهمید که منال آنجا نبوده است. چند سال بعد وقتی که قصد داشت راندا دخترش را در عروسیش ببیند مورد حمله قرار گرفت و او به بیمارستان رفت. در حال حاضر راندا در ایتالیا با فرزندانش از ازدواج دومش زندگی می کند و هنوز منتظر دیدار منال است. منال هم در دبی زندگی می کند و در حال فعالیت در دفاع از حقوق زنان است. شیخ محمد 75 ساله در طول عمر خود دبی را از یک روستای ماهیگیری به یک شهر بزرگ و لوکس تبدیل کرده.
سال هاست که حاکم امارات شده و دبی تحت رهبری او به یک مقصد گردشگری و تکنولوژی معروف تبدیل شده. او سومین پسر راشد است و مادر او لطیفه دختر حاکم ابوظبی. در سال 2021 آل مکتوم اجرای طرح جامع شهری دبی را در سال 2040 اعلام نمود که یک طرح توسعه شهری هدفی برای هموار نمودن راه توسعه اقتصادی و مسکونی در شهر است. افزایش مناطق ساحلی عمومی، تبدیل قسمت‌های عمده دبی به مناطق حفاظت شده طبیعی به دلیل افزایش احتمالی جمعیت خواهد بود. این طرح هفتمین طرح در نوع خود در تاریخ این شهر است و می‌کوشد تا استفاده از وسایل حمل و نقل عمومی را افزایش دهد و دبی را برای سرمایه گذاری جذاب‌تر کند و تمرکزش بر 5 مرکز شهری می باشد. اما همه این موفقیت هایی که از اون نام بردیم متاسفانه در زندگی شیخ محمد دیده نمی شود. با همه این تنگ نظری ها و سخت گیرانه بودن قوانین شیخ محمد، آل مکتوم قانونی را در سال 2006 به منظور تشکیل نهاد زنان دبی تصویب کرد و در سال 2015 با صدور حکمی یک هیئت مدیره برای این مؤسسه تشکیل داد که بزرگترین دختر شیخ یعنی منال مدیریت این مؤسسه را بر عهده گرفت. در سال 2017 نیز آل مکتوم یک راهبرد 50 ساله دولتی را با عنوان طرح 100 سالگی امارات متحده عربی در سال 2071 اعلام کرد که طی آن قرار است امارات متحده عربی تا سال 2071 بهترین کشور دنیا باشد، یعنی یک قرن بعد از تشکیل کشور. این طرح بر روی آموزش، اقتصاد، توسعه حکومتی و سازگاری اجتماعی تمرکز دارد. در اکتبر 2017 نخستین بخش از این طرح یعنی اجرای راهبردی هوش مصنوعی امارات متحده عربی اعلام نمود. این طرح در نوامبر 2018 آغاز شد که همزمان بود با آغاز 7 راهبرد دیگر که مرتبط با این طرح بود. مرکز فضایی منسوب به محمد ابن راشد در سال 2015 تأسیس شد. این مرکز اعلام کرد که قصد دارد یک کاوشگر را به منظور مطالعه به جو مریخ اعزام کند. ولی فرزند او در مورد او چه میگوید؟ My name is Latif Al Maktoum. I was born on December 5, 1985. I have 30 brothers and sisters total. All my father cares about is his reputation. He will kill people to protect his own reputation. So this video could save my life. And if you are watching this video, it's not such a good thing. Either I'm dead or I'm in a very, very, very bad situation. And yeah, they tortured me. And they told me that your father told us to beat you until we kill you. That's his orders, your father's orders. Your father, the ruler of Dubai, that's what he said. So all of this public image that he's trying to portray human rights is bullshit. He's the most evil person I've ever met in my life. He's pure evil. There's nothing good in him. He's responsible for so many people's deaths and ruining so many people's lives. After my uncle died, he killed one of his wives. He killed her. Everyone knows about it. The Moroccan one. این موارد گوشه کوچکی از فعالیت‌های حاکم دبی در زمینه اقتصادی و کشورداری و زندگی خصوصی او بود که در اختیار شما قرار گرفت. شما چی فکر می‌کنین؟ خوشحال میشم نظر خودتون را در این مورد با من به اشتراک بگذارین. ممنونم از همراهیتون. امیدوارم که خوشتون اومده باشه.